خب سوال آخر، چرا میگن 95% تریدرها موفق نیستن در ترید کردن؟ درآمد دلاری توی ایران چقدر برات میصرفه؟ تو اگه از توی فارکس درآمد داری یا هر کار دیگه درآمد داری، دیگه پکیج فروشی چیه؟ سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یک ویدیو جدید. گفتیم که یه پادکست بگیریم با شهروز رفیق و همکار. چنلش هم این زیر تگ میکنم PA Trade، حالا پایین تگه. تصمیم گرفتیم که یه پادکستی بذاریم راجع به این موضوع که شاید سوال خیلی دیگه هم باشه. گفتیم که بیایم 10 تا سوال من طرح کنم، 10 تا سوال شهروز طرح کنه و از همدیگه یکی یکی بپرسیم. میگم شاید بین اینا سوالای ما سوالای شما هم باشه که میخوایم اینجا توی این پادکست جواب بدیم. یه موضوع دیگه هم هست بچه‌ها، اگه دوست دارید پارت 2 این پادکست هم دوباره براتون آپلود بکنم، حتما توی کامنت برام من بنویسین که من خیلی مشتاقم، شهروزم خیلی مشتاقه که این کارو دوباره انجام بدیم. حالا با شهروز یه تریدر دیگه هم میاریم، 3 نفر یا 4 نفره یه پادکست دیگه میگیریم. خب شهروز میخوای اول تو شروع بکنی؟ حالا هر سوالی میخوای بپرس از تو شروع شه، بعد من سوال ازت میپرسم. چرا بعد از من شروع شه؟ میخوای از من شروع شه؟ فرقی من نمیکنه، خودم شروع میکنم. باشه بپرس. خب آقای بهمرا، چی شد که اومدی سمت ترید؟ نکن یک مسئله توی بحث ترید کردن هست. من مثلا از بچگی دوست داشتم که همیشه یه درآمدی داشته باشم. حالا ما توی جامعه زندگی میکنیم که نسبت درآمد تومن به دلاری، خب دلاری ارزش بیشتره. بعد به این فکر افتادم که وقتی من اگه برم مدرسه مدرکمو بگیرم و برم یه جایی که برم سر کار، من تا 30 سالگی باید کار بکنم. 30 سالگی کار بکنم، تهش من 1 سال 2 سالگی میتونم ماشین بگیرم با پول تومنی که اینجا اگه میخوام برم سر کار. درسته؟ بله واقعا همینه. آره. بعد سر این موضوع دیگه کارهای دیگه مثلا صادرات و حالا کارهای دیگه هم هست میتونیم درآمد دلاری داشته باشیم، ولی من کلا همیشه از بچگی خود شهروزم میدونه کلا با سیستم بودیم، یعنی گیم میزدیم، کارهای دیگه انجام میدادیم. ولی خب یه چیزی که خیلی علاقه‌مند شدم بهش ترید بود که از بورس شروع شد. بورس ایران کار میکردیم، بعدش اومدیم سمت ترید فارکس. کلا بچه‌ها توی ایران باید درآمد دلاری داشته باشین. خب تو حالا اول سوالتو بپرس. یه سوالی که شاید خیلی‌ها راجبش مثلا دو نظره باشه، یعنی مثلا نظرهای مختلفی راجع به این سوال باشه. خب یه سوال اینه که چرا نرفتی سراغ ارز دیجیتال یا NFT؟ چی باعث شد که اومدی سراغ فارکس؟ چرا NFT کار نکردی؟ چرا ارز دیجیتال کار نکردی؟ نه کنیم بچه‌ها، هم من هم هادی زمانی که می‌خواستیم بریم سمت فارکس چند سال بورس کار کردیم، بعدش رفتیم چند سال بیت کوین و ارز دیجیتال و کریپتو. من خودم به شخصه دستگاه ماینر دارم که حالا ویدیوشو بعداً براتون میذارم. و اینکه ناکنین کلا بیت کوین و اینا به درد نمیخوره. یه مثال واسهتون میزنم. الان اگه یه کشوری مثل چین، حالا مثال میزنم رو، بخواد مثلا قیمت بیت کوین رو بکشه پایین، خیلی راحت میتونه این کار انجام بده. چرا؟ چون دستگاه ماینر دارن و یه سری کشورها ابرقدرت بیت کوین هستن، مثل حالا آمریکا، چین. آره. قیمت دست مردم نیست. و اینکه ولی توی بازار فارکس به این طور نیست، بیشتر قیمت دست تریدرها هستش. و اینکه مؤسسه و بانک ها کمی میتونن بازار دستکاری بکنن، ولی بیشتر دست تریدر و مردم ها هسته. آره. یه حرف دیگه هم که راجع به این موضوع میشه زد اینه که نکنید به همه احترام قائلیم از نظر اینکه یارو رفته ارز دیجیتال کار کرده یا NFT کار کرده. خب به ما اصلا هیچ ربطی نداره، ما کاری که داریم انجام میدیم فارکسه. خب از نظر خودم پشتوانه و یک در واقع فارکس کلا پشتش گرمه، اینجوری بگم بهتره تو نسبت به ارز دیجیتال. ارز دیجیتال یکی میاد مثل ترامپ یا یکی مثل حالا ایکس ایگرگ میاد یه توییت میذاره میگه من فلان ارز میخوام بخرم، درجا میره بالا پایین میشه. خب ولی فارکس اینجوری نیست. فارکس فقط با فاندامنتالش شاید هم تو 2 ساعت بره بالا پایین خیلی زیاد. خب یا پامپ و دامپ بشه. خب نسبت زمان فارکس میگم الان خیلی وقته، 20 سال. آره. سال 1990 تاریخچه قوی داره نسبت به ارز دیجیتال، خیلی قوی تره. خب شاید سوال بعدی تو. خب سوال بعدی میرسه، چرا حالا فارکس رو انتخاب کردی؟ این هم دقیقا مثل سوال من، ببین چقدر باندی چیز شد. چرا فارکس رو انتخاب کردم؟ دقیقا همین بحثی که کردیم. خب نگاه کنید توی بازار فارکس یه چیزی داریم به نام جفت ارز. شما میتونید توی جفت ارز ترید بکنید، توی شاخص ها هم میتونید ترید انجام بدید. خب این خیلی خوبه. مثلا من میام تو شاخص داو جونز ترید میکنم، خب خیلی حال میده. تو شاخص داو جونز تو اون چیز به این بزرگی بیای ترید بکنی، یا طلا یا نقره یا نفت یا حالا و چیزای دیگه که میتونی فارکس بهت این اجازه رو میده که توش اونجا ترید بکنی.
خب فارکس در واقع میشه گفتش که یکی از آسون ترین مکان برای تریده. خب بستگی به خودت داره، همه چی تجربه است تو این بازار. هر چقدر نسبت تجربه بالاتر باشه از کسای دیگه مسلما سود بیشتری هم میکنی. خب مهم اینه که اون جایی که داری ترید میکنی کجا باشه. من خودم فارکس رو انتخاب کردم، نمیگم ارز دیجیتال بده فلان بده، ولی من نسبت به ذهنیت و اطلاعات من میگم فارکس از همه‌شون بهتره. سر همین اومدم سمت فارکس. خیلی هم عالی. حالا شما سوالت رو از من بپرس. چاش آقای شهروز. مهمترین چیزی که از نظر خودت توی ترید کردن فارکس هست چیه؟ یعنی از نظر خودت، حالا سبک میتونه باشه، هر چیزی میتونه باشه، مهمترین چیزی که عنصری که توی ترید کردن فارکس هست چیه از نظر؟ نقطه ضعفش هم میگم. من کنیم مهمترین چیز توی فارکس به نظر من میتونه فاندامنتال باشه. خب خیلی چیزا هستش، خیلی سبکا هستش. یکی این که شما باید اول از همه مدیریت ریسک و اینکه استراتژی خاص خودتون رو داشتین و خیالتون از استراتژی راحت باشه. چرا؟ شما استراتژی که خودتون میسازین سودده هسته واسهتون، زندگیتون رو میسازه، آیندهتون رو میسازه. اگر اعتماد داشته باشین نسبت به استراتژی که خودتون ساختید. واسه این سوالی هم که پرسیدی به نظر من بهترین عناصر حالا واسه تحلیل کردن استراتژی میتونه باشه، ولی خب مثلا بهترین عناصر دیگه که به مؤسسه بانک ربط داره مثلا میشه گفت فاندامنتال یا مثلا اخبار اینا عناصر. آره مثلا میشونیم از نظر من مهمترین عنصر توی ترید کردن، حالا بحث برمیگردیم به بحث روانشناسی و مدیریت ریسک سرمایه که از نظر من یکی از مهمترین عنصرهای ترید کردن. شما وقتی مثلا بیاد پرایس اکشن یا تکنیکالی که یاد بگیرید یا کندل شناسی یاد گرفتید، یه عنصری که خیلی مهمه باید توی ترید کردنتون حرفه‌ای‌تر از تحلیل کردنتون باشه، یکی علاوه روانشناسی آماده باشید، یکی هم علاوه تحلیل کردن بدونید چی رو دارید تحلیل میکنید و مدیریت ریسک سرمایه است که خیلی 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 مهمه توی ترید کردن. من حتی میگم 90% ترید کردن همون مدیریت ریسک سرمایه، استراتژی و روانشناسیه از نظر خودم. میریم سراغ سوال بعدی، سوال جذاب بعدی که ممکنه سوال خود شما هم باشه. درآمد دلاری توی ایران چقدر برات میصرفه؟ خب این یک سوال خیلی واضحه که اصلا الان با این قیمت دلار خب مسلما شما وقتی توی ترید کردن یاد میگیرید، آموزش میبینید و وارد اکانت ریل میشید، معمولا درآمدتون هیچ وقت ثابت نیست. من نمیتونم بیام بگم درآمد ماهیانم انقدر. خب من نمیتونم بیام به شما دروغ بگم یا یه کاری بکنم که بیام بگم او من گندم، من درآمدم روزی $1000. یه چیزی معمولی و صادقانه شما با اکانت $100 اگه بیاید ترید کردن شروع کنید، روزی 2% هم سود کنید، 3% کمترین حالت رو دارم میگم، میشه $3-4. خب که شما با افزایش مقدار سرمایه‌تون مقدار سودتون هم افزایش می‌یابه. مثلا چی؟ مثلا شما در ماه اول $20 سود می‌کنید، میشه اکانت $100 میشه $120. خب شما نسبت سودتون تو ماه بعدی میره بالاتر دیگه. چون اکانتتون بالاتره، اون مقدار سرمایه‌تون بالاتره. حالا شما میاد این حرفو میزنید که آره مثلا من $20 سود کردم، $20 چند تومن میشه؟ الان میشه نزدیک فکر می‌کنم 1 تومن. آره مثلا مثال بزنم میشیم 1 تومن. خب شما با 1 تومن در توی ماه اول خیلیه. خب شما تو یک ماه 1 تومن درآمد دلاری داری، ماه دوم 3 تومن، ماه سوم 6 تومن، ماه چهارم 15 تومن. همینجوری بکنید. ترید یه چیزیه که یک روزه نمیتونی پولدار شی، این خیلی مهمه. شما باید صبر داشته باشید و تجربه به دست بیارید تو این بازار. تا وقتی صبر نداشته باشی خب مسلما اکانتت کال مارجین میشه و اصلا نمیتونی به اون هدفت برسی یا به سود مستمر برسی. اینه که شما وقتی درآمد دلاری داشته باشی داخل ایران، خودش یک نوع سرمایه گذاری هست. یعنی شما کنار اون پولی که ماهانه یا حالا روزانه داری به دست میاری، خودش یک سرمایه گذاریه. چرا؟ چون درآمد شما دلاریه. شما الان به تومن بیاین، خب ما چون تورم داریم، درآمد دلاری که داشته باشی، خب دلار گرون بشه شما سرمایه‌تون هست و هر موقع خواستید میتونید چنجش کنید به ریال یا حالا تومن. دقیقاً. و اینکه سوالتو بپرس. خب سوال بعدی، بهترین سبک ترید از نظر تو چیه و چرا؟ نگاه کنیم بهترین سبک ترید از دید من، حالا شما شاید سبکاتون فرق داشته باشه، ترکیب پرایس اکشن با تایم فریم 104 ساعته روی سوینگ ترید. خب ما دی ترید داریم، اسکپ داریم که دیگه خودتون میدونید. راجعش ویدیو درست کردم. آره.
این سه تا بریم ویدیوش هم ببینید، دی ترید، سوینگ ترید، اسکالپر. آره. و یه بار دیگه میگم پرایس اکشن تایم فریم 1 ساعت 4 ساعته روی سوینگ ترید، یعنی کسی که معامله‌ش رو باز میکنه یک هفته حالا نگه هم داره یا حالا چند روز نگه هم داره. و اینکه به نظر من توی وضعیت الان که هوا هم داره سر میشه پاییز زمستون، خب حجم بازاری خورده بالاه، الان بهترین نوعش همین سبک هستش، توضیحی هم نداره، همین سبک. حالا هر کی سبکش متفاوته دیگه، ولی نه. میگم دیگه حالا همون ویدیومو برید ببینید، من کامل توضیحاتشو دادم و میتونید که با اون ویدیو سبک خودتون رو انتخاب بکنید که راجع به این مسئله داریم حرف میزنیم گم و گور نشیم. آره اطلاعات داشته باشید. بالا ویدیوشو آره دقیقاً. خب سوال بعدی بپرس. من نوبت تو. خب فارکس بهتره یا کریپتو؟ اگر فارکس بهتره چرا فارکس؟ دو تا سوال در قالب یک میشه. این هم که هم چیز اول میشه دیگه، اوایلی که سوال پرسیدیم. نگاه کنید توی ارز دیجیتال شما نسبت نه همون حرف قبلیم پشتش گرم نیست مثل فارکس. خب شما اونجا توی فارکس توی جوفر ترید بکنید، شاخص توی ترید بکنید، خب نسبت اینی که قابلیتایی که فارکس داره رو هیچ وقت ارز دیجیتال نمیتونه داشته باشه. خب توی ارز دیجیتال ما شیت کوین داریم، فلان داریم، ال داریم، خب من نمیدونم دقیقاً چیو داریم، فقط میدونم که نسبت بازار فارکس از لحاظ تاریخچه و از همه لحاظ از ارز دیجیتال بهتره. بازم همون سوال اول دوممون میشه یه جوری که الان تکرار شد. آره نظرت راجع به این موضوع چیه تو؟ کلا نگاه کنید ارز دیجیتال یه بدی که داره اینکه کلا توش کلاهبرداری هم زیاده. حتی یه سری صرافی حالا نه، مثلا تراس ولت امنیت نداره، نرم افزاری که شما مثلا توش ارزتون رو میریزین امنیت نداره. ما خودمون خیلی سرمون کلا رفته. و اینکه کلا امنیت مالی داخل این بازار کریپتو وجود نداره. دقیقاً. به خاطر همین هم هست. ولی خب داخل فارکس اینطوری نیست، اصلا امنیت حرف اول میزنه و اصالت. سوال پنجم یک سوالی که شاید یکم شخصی باشه ولی خب ویورها مثلا بدونن مثلا از این لحاظ که بهترین تصمیم زندگی چی بوده و مثلا اگه به گذشته برمیگشتی با ذهنیت الانت چه چیزی رو تغییر میدادی یا چه چیزی رو یاد میگرفتی زودتر توی ترید که زودتر به اون هدفت برسی؟ خب ناکن ما اولی که با هم دیگه فارکس رو شروع کردیم و اینکه خیلی اولش دوست داشتیم واسه اینکه خب سریعتر سال 97 بود فکر می‌کنم که ما تازه از ارز دیجیتال خب یک سرمایه سنگینی از اون کلاهبرداری شده بود یا از دست دادیم تا اون بازار کریپتو. دوست داشتیم که خب زودتر فارکس رو یاد بگیریم و گفتیم چیکار کنیم چیکار نکنیم. اومدیم داخل همین یوتیوب ما از اساتید خارجی اومدیم فیلماشون رو نگاه کردیم، یاد گرفتیم. حالا توی بازه زمانی حالا شاید تو سال بعدیمون باشه مثلا بازه زمانیش چقدر باشه یاد گرفتیم و اینکه داشتم میگفتم اینکه اگر من اوایل میخواستم ترید رو یاد بگیرم خب قبلشون ترید هم کار میکردم بازم روی بیت کوین بورس ایران. اول از همون اولی که ما ترید رو من خودم ترید رو میخواستم یاد بگیرم خب چون اطلاعات نداشتیم من بیشتر سعی میکردم پرایس اکشن هم اون اوایل کامل کنم یا حتی در کنارش آی سی تی اسمارت مانی هم یاد بگیرم کنار پرایس اکشن. چون که حالا من خودم تجربه ندارم توی این موضوع ولی شنیدم که مثلا ترکیب پرایس اکشن با آی سی تی یه چیز خیلی خوبی از آب در میاد. ولی اگه من برگردم به دوران آموزشی که داشتم میدیدم برمیگردم یکی روی پرایس اکشن و حالا بعد پرایس اکشن مدیریت سرمایه ریسک و ریوارد و اینجور چیزا رو یاد میگیرم. دقیقاً حرفت کاملا درست و به جا بود. سوال بعدی هم اگه بپرسم. بله سوال بعدی چقدر زمان میبره تا کامل فارکس رو یاد بگیری؟ هم آموزشیش هم زمانی که خودت میخوای کار کنی. نگاه کنید بذار باهاتون رو راست باشم. خب وقتی شما ویور جدید حالا هر کسی که میخواد ترید تازه شروع بکنه اصلا خود شما خب از یک نفر شروع بکنید. خب من نمیگم بیا از من یاد بگیر یا از شهرزاد بگیر.
هر کسی که خودت فکر می‌کنی مناسب خودته و از سبکش لذت می‌بری برو از اون یاد بگیر. با همون یک سبک برو جلو، چون شما ویدیوهای مختلفی رو راجع به ترید ببینید اصلا مغزتون گیج میشه، نمیدونی باید چیکار بکنی. خب زمان اصلیش من خودم به شخصه اومدم بعد از اینکه ویدیوها رو نگاه کردم و آموزش دیدم 6 ماه دمو کار کردم. شهروز شاید 6 ماه دمو کار نکرده باشه، ولی من تا وقتی که بخوام از خودم مطمئن بشم 6 ماه زمان برد. خب تا من بیام بک تست بکنم، استراتژی درست بکنم، اون سبکایی که یاد گرفتم و رو چارت بندازم، بعدش یه مسئله دیگه به سود برسم. به خودم گفتن که آره من این اکانت $100 دمو رو اگه برسونم $500 میام اکانت ریل میزنم. خب من شکستامو اونجا خوردم، میدونم چه ضربه قراره بهم بخوره توی اکانت ریل، آمادگیشو باید داشته باشی. خب من نمیتونم واسه تو زمان تعیین بکنم، ولی اگر واقعا به هدفت تمرکز شدیدی داری و میخوای به اون هدف برسی، میتونی. چرا نتونی؟ با آموزش‌ها، با ویدیوهایی که میتونی تو یوتیوب مجانی ببینی. اصلا لازم نیست بری پکیج بخری یا از یکی دیگه یاد بگیری. اصلا همین ویدیوهایی که من گذاشتم، ویدیوهایی که شهر گذاشته رو بگیری ببینی، کامل یاد میگیری ترید. ما میگم حتی قرار ویدیوهای آموزشی بیشتر هم بذاریم واسهتون. خب میگم کاملا باهاتون رو راست باشم، من نه قرار پکیج بفروشم نه شهر قرار پکیج بفروشه. قرار کاملا مجانی در اختیارتون بذاریم. تمام شد رفت. فقط کافیه که از زمانتون بذارید و این ترید رو کامل یاد بگیرید. چون ترید کردن، همیشه اینو دوست دارم بگم، ترید کردن فقط یک درآمد، منبع درآمد نیست، ازت یه انسان بهتر هم درست میکنه، اخلاق رفتارت هم عوض میکنه حتی. خب بله واقعا. نظری نداری راجع به این موضوع؟ نظر ندارم، فقط این که بریم سراغ بعد. یک مسئله هستش که خیلی فکر میکنن که وقتی میخوان ترید کردن رو شروع بکنن نیاز نیست که شغل دوم داشته باشن، همون ترید رو شروع میکنن و بعد شکست میخورن و به بی پولی چیز میکنن و دیگه پول ندارن. از نظر خودت در کنار ترید بهترین درآمد، منبع درآمد دوم میتونه از چه کاری باشه مثلا از نظر خودت؟ نه خب الان نمیشه مثلا شغلی تعیین کرد که مثلا به کارگر بشه. من نمیتونم مثلا شغل بگم، ولی اوایلش مثلا من خیلی ها رو میدیدم اینطوری بودن که آره ما شغلای دیگه‌مون رو بذاریم کنار همه رو و بیایم تمام تمرکزمون رو بذاریم روی ترید. آقا لازم اینجور چیزا نیسته. شما هم برای آموزش، هم برای تحلیل کردن، هم برای ترید کردن، همه چی فقط روزی 2 ساعت بیشتر لازم نیست وقت بذاری، چون بیشتر از این ذهن رو درگیر میکنه و ذهن دیگه پاسخگوی، ذهن نیاز به استراحت داره و اینکه خستگی روانی به وجود میاره برات. و اینکه شما اوایلش مخصوصا، حالا نمیشه بازم زمان تعیین کرد، مثلا میشه اینطوری گفت که به سود مستمر رسیدی. تا زمانی که به سود مستمر رسیدی باید یه شغلی کنار فارکس داشته باشی. چرا؟ چون که شما اگر یه شغل دوم کنار یا شغل اول فرق نداره داخل فارکس داشته باشی، خب خیال راحته که الان یه منبع درآمدی دیگه‌ای به جز ترید داری و خستگی روانی برات به وجود نمیاره. توضیح کامل بود در نظر من. حتی حرفایی که من می‌خواستم بزنم شهروز اومد زد. واقعا چون میگه دیگه شهروز هم همین حرفو زد. شما وقتی ترید می‌خواید شروع بکنید با جیبتون پر باشه. خب نسبت سرمایه اولیتتون، مثلا یارو برگشته بود گفته بود که از کل سرمایه‌ات باید 10% سرمایه گذاری کنی، 20% باید سرمایه گذاری بکنی. خب مدیریت رسید سرمایه نه فقط توی ترید به درد می‌خوره، تو کل زندگیت به درد می‌خوره. خب باید همیشه با مدیریت بری جلو، قدم به قدم. تو کلا از قبل بدونی می‌خوای چیکار بکنی، برنامه‌ریزی داشته باشی توی همه کارات. خب دوستان گرامی، میریم سراغ سوال بعدی. سوال ششم. سوال سوال تر کردیم. آره. به نظرت به اساتید و پکیج فروشا اعتمادی هست یا نه؟ نکنید خیلی خنده داره، ولی من خودم زیاد اعتقاد ندارم به پکیج فروشی. حتی به فکر من افتاده میگم که اگه یک روزی مثلا دور برم کسانی بودن، حالا دانش آموز بود، حالا هر کسی که می‌خواست راجع به ترید آموزش ببینه زیاد بود و اگه درخواست زیاد باشه، من مطمئن باشه روزی پکیج اگه بخوام بدم با درخواست زیاد، با درخواست بقیه پکیج میدم، ولی به یه قیمت مناسب که همه میتونن ازش استفاده بکنن. بعضی از پکیج‌ها هست مثلا 20 میلیون 50 میلیون، خب یه نفری که میخواد ترید شروع کنه شاید نداشته باشه، واقعا شاید دستش خالی باشه، یه جوونی مثل من یا تو شاید نداشته باشه. خب یه سری اساتید واقعا دمشون گرم، خیلی حرفه‌ای و خیلی کار درستن، نمیخوام نام ببرم که بخواد سوء تفاهمی پیش بیاد. خب همشون کار درست. خب
ولی بعضیا هستن دیگه واقعا شورشو در آوردن. مثلا توی یه سری تبلیغات اینستا میبینم مثلا یارو سوار یه ماشین رنتی شده، مثلا ماشین بنز رو رنت کرده مثلا واسه یه روز، اومده ویدیو اینستا درست کرده واسه تبلیغاتش، میگه آره بیا توی پیجم هایلایت قرمز منو ببین به درآمد دلاری میلیونی میرسی بدون سرمایه. آقا اینا دروغه. تو بدون سرمایه نمیتونی. هر کی بهت گفت بدون سرمایه از صفر خودم اصلا میام بهت یاد میدم دروغه. تو باید سرمایه داشته باشی توی فارکس بخوای ترید شروع بکنی. حالا من کاری ندارم یارو NFT یارو چی راجع به چی داره حرف میزنه، خب ولی اساتیدی که من خیلی قبولش دارم که پورسمتی، اون یکی خیلی معروفه اسمش رضا گلشایگان. آره رضا گلشایگان که یکی از اساتید گلشایان اساتید خیلی خوبه تریدن. از نظر منم پکیجاشون ارزش داره بخریم، ولی میگم دیگه نسبت قیمتش واقعا خیلی مهمه، چون یه کسی که داره ترید شروع میکنه شاید اونقدر نداشته باشه. بازم میگم من اون چیزایی که توی پکیج میگن و اصلا با سبک خودم دارم توی یوتیوب میذارم. شهروز داره توی یوتیوب میذاره. خب شما بیشتر برید سرچ کردن رو یاد بگیرید. از نظر من تو دنبال پکیج باشید. شما اگه سرچ کردنتون حرفه‌ای باشه همه چیزو میتونید یاد. آقا توی گوگل همه چی هست، تو یوتیوب همه چی مجانی در اختیارتون گذاشته. نمیدونم چرا الان پا نمیشه شروع بکنید ترید کردن یاد بگیری. واقعا هیچ جلو راهت نیست، هیچی. میریم سوال بعدی. سوال هفتم، سبک ترید چیه و چرا رفتی سراغ این سبک؟ خب این برمیگرده فکر کنم به سوال دوم سوم که یک ترکیبی رو گفتم. نگاه کنین سبک ترید من یک حساب دارم برای سوینگ ترید، یک حساب دارم برای اسکلپ. دی ترید سعی میکنم کمتر کار کنم. چرا؟ چون که خود ریسکش واسه من بالا و اینکه من فاندامنتالم ضعیفه و به خاطر همین موضوعات من این دوتا رو کار میکنم، سوینگ ترید و اسکلپ ترید. و به خاطر اینکه خب داخل اسکلپ دیگه همون قضیه که تو همون ویدیو صحبت کردی دیگه توضیح باز نمیکنم و اینکه پرایس اکشن کار میکنم و اینکه در آینده ممکنه شاید یک ذره خیلی کم سمت آی سی تی هم برم و تایم فریمی هم که بیشترین کار میکنم 1 ساعت 4 ساعت یک روزه هستش و 5 دقیقه که دیگه یه چیز عادی همه نگاه میکنم بالاخره به ورود و تاییدیه گرفتم و 5 دقیقه هم یه نگاه بندازی و اینکه دیگه همین دیگه. آره چیز دیگه هم نمیمونه. دقیقاً چیز دیگه نمیمونه راجع به این سوال. شما از من سوال بپرسید. میرسیم به سوال هفتم. فاندامنتال چقدر توی بازار تاثیر داره؟ نگاه کنید یه سری اخبارها هستن توی فاندامنتال شاید تاثیرهای زیادی داشته باشه. مثلا سر یه سری اخبارها بالا پایین زیاد بشه، پامپ و دامپ زیاد بشه. خب ولی اینو همیشه یادتون باشه بعد از هر پامپی یه دامپی هست، بعد از هر دامپی یه پامپی هست. اینا همیشه تو ذهنتون بسپرید. بعد یه نکته دیگه اینه که اخبار شاید فقط 2 ساعت اول تاثیر بذاره روی چارت. خب بعد از اخبار همون چارت برمیگرده به روند قبلیش. خب شما اگر یه اخباری وارد حالا هر موضوعش بود، هر اخباری بود، تاثیر طولانی مدت نمیذاره روی بازار. خب مگر اینکه مثل این جنگی که پیش اومده بخواد باشه که مثلا طلا کلا ریزش کرده بود، الان به خاطر حالا بحث جنگ نمیخوام واردش بشم، حال اصلا دوست ندارم. سر جنگ کلا صعودی شد بازار طلا با اینکه نزولی بود، کلا روند تغییر داد. مگر اینکه یه همچین اتفاق خیلی بزرگی بیفته توی کشور. خب میگم دیگه اخبار فاندامنتال هم در حدی باید بدونید که آقا بازار مثلا اخبار پی پی آی چیه، فقط همین مثلا اخبار چی بود، اخبار ان اف تی بود، چی بود، یه همچین اخبارایی هستن. باید فقط بدونید که چقدر میتونه تاثیر داشته باشه روی ترید کردنتون و همیشه اینو بدونید که سبک من جوریه که موقع اخبار ترید نمی‌کنم. اگه تریدی هم از قبل باز داشته باشم، چه سود باشه چه ضرر باشه، قبل اخبار میبندم. خب چون اصلا به ریسکش نمیارزه. واقعا میگم به ریسکش نمیارزه. چون خودم یک بار یادت دیگه اون قدیم ما ترید که یاد میگرفتیم، حالا من علاوه بر روانشناسی زیاد آماده نبودم اون موقع، سر یه اخبار خیلی طمع کردم و به شرایط گفتم که اینجا میخوام سل بزنم با حجم بالا با اکانت $100 که یهو اکانتم صفر شد. یهو من پایین رفتم تو سود میخواستم ببندم، رفت پامپ کرد یهو لیکوید شد. من تو عمرم یک بار لیکوید شدم. بودم همون قضیه اخبار بود که از اون موقع تا الان دیگه اصلا سراغ اخبار نمیرم. قبل اخبار درجه میبندم هر تریدی که اصلا بخواد باز باشه، حتی تو $200-300 سودم باشن بازم میبندم. کلا یه چیزی حالا در مورد لیکوید اینا میخوام بگم. بچه‌ها شما
با لیکوید و ضررهاست که کلا تجربه دقیقاً. میگیرین و یاد میگیرین. حالا خیلی بحثش باز می‌کنیم. این آخر سر بهتون میگیم راجع به این حرف چون می‌زنیم. کلی دیگه ویدیو میخوایم بسازیم بعدها رفته من مدت بچه‌ها کردم. یه چیزی هم بگم، همین الان هم چنل من هم چنل هادی رو سابسکرایب بکنین. تو باید بپرسی. آره ما کلا دوست داریم که دور و برمون کلا یه سری شخصا باشن که در کنار هم پیشرفت بکنیم. من همیشه اینو گفتم که دوست دارم که بهتون وقتی آموزش میدم کلا مجانی باشه و کلا با هم دیگه پیشرفت بکنیم این راهی که داریم میریم. و شاید اولش اینجوری باشه ولی مطمئنم که تهش قشنگ میشه. خب سوال هشتم برمیگردیم به همون پکیج و اینا. خب نظرت راجع به پکیج فروشی چیه؟ پکیج فروشا، پکیج فروشی، هر چیزی که به ذهنت میرسه. نگاه کنید، خب یه خورده شاید طولانی بشه. نگاه کنید کلا بهتون بگم من از ریشه از همون اول خب به خاطر یه سری اطلاعاتی که داشتم و تجربیاتی داشتم داخل بیت کوین و بورس و همه اینا بازار معاملاتی، کلا از ریشه با پکیج فروشا مشکل داشتم و همیشه هم واسم سوال بود این طرف که اسم خوشو گذاشت استاد یا بقیه بهش میاد میگن استاد، چرا باید اگه واقعا داره از توی این بازار سود میکنه و اسم خوش گذاشته استاد، برای چی میاد پکیج فروشی میکنه یا به هر نحوی میخواد بیاد از مردم پول به جیب بزنه که بیاد به شما تحلیل و ترید کردن یاد بده؟ خب چه کاریه وقتی داخل خیلی قدر اینو نمیدونه آقا داخل گوگل یا یوتیوب کلی آموزش هسته. آقا زبان بلد نیستی؟ والا زمان ما که سال 97 می‌خواستیم کار کنیم اون موقع هیچ کس تولید محتوا نمی‌کرد فارسی زبان درباره مثلا آموزش پرایس اکشن یا مثلا کندل شناسی و روان شناسی. اون موقع هیچ که مثلا نبود که مثلا بیاد تو یوتیوب بیاد مثلا به ما یاد بده به زبان فارسی. ولی خب الان شرایط فعلی تو سال 2023 که داریم این روز 2024 زبانم گرفت، الان شما کافی فقط یک کلمه سرچ کنین درباره فارکس یا مثلا آموزش استراتژی، آموزش کندل شناسی، کامل بالای 10 تا ویدیو در مورد هر کدوم میاد. و اینا چون رایگانه مردم قدر آقا واقعیته، مردم قدر اینو نمیدونن که آقا رایگان همه آموزش ها، حتی همون پکیج فروش ها اساتید، حالا نام نمیبریم تو ویدیوهای دیگه، من خودم تو چنل خودم نام میبرم چی کسایی دارن پکیج فروشی و اینا میکنن و اسمشون رو اطلاعات زندگیشون هم حالا اینا دیگه کاری نداریم. حتی کسایی که نه فقط تو زمینه فارکس، تو خیلی زبان انگلیسی، توی هر چیزی که پکیج فروشی، تو ادیت فیلم، تو هر چیزی که پکیج فروشیه، خودشون چیکار میکنن؟ چطوری شدن استاد؟ میان توی یوتیوب آموزشه مثلا افراد خارجی یا آمریکایی خارجی میبینن، چون حالا مثلا زبان بلدن، میبینن یاد میگیرن، حالا از طریق اون چیزایی که یاد گرفتن میان پکیج درست میکنن به قیمت‌های مختلف، حالا مثلا 500 تومن 50 میلیون هر خرکی دیگه، هر کی قیمتی میذاره. من تمام مشکلم اینه، میگم آقای استاد فلان شخص، تو اگه از توی فارکس درآمد داری یا هر کار دیگه درآمد داری، دیگه پکیج فروشی چیه؟ دیگه کانال خیلی باحال بود، کانال سیگنال وی آی پی. ای دهن شما کانال سیگنال معمولی هم داریم، وی آی پی. اگه میخواید به وی آی پی ما مراجعه کنید باید انقدر پول بدید. و اینکه فکر کنم خیلی طولانی شد، نه مشکلی نداره، ولی خب عقده بود همه اینا که دارم بهتون میگم. و اینکه امیدوارم به هیچ عنوان سمت این آدمای پکیج فروش و اینجور چیزا نرین و حداقل هم اگه میرین سمت یه آدم درستش برین. یه موضوع دیگه هم هست اینه که قدر این لحظاتی که ما داریم واسه شما تولید محتوای رایگان میکنیم هم اینم داشته باشه که شما این ویدیو رو که دارید میبینید تا ببینید، نکته برداری کنید. یه سری حرفا هست خیلیا نمیزنن، یک سری سبکا هست خیلیا نمیگن. شاید من سبک شخصی چند روز الان اومد گفت بهتون، شاید یه استاد دیگه نیاد بگه، خب یا شاید بیا بپیچونه بگه، یه جوری دیگه بگه، ولی کاملا ما داریم همه چی رو راست داریم رو میز میذاریم. حالا من میخوام ببینم شما چجوری میخواید از این استفاده بکنید. خب ما هستیم، شما هم ببینیم هستید یا نیستید. سوال بعدی شما باید بپرسید. چند روز باید بپرسید شما فارکس بچه اساسی اصولی میچرخه. فارکس خب مثلا همه میدونن روی 4 تا بانک میچرخه، سیدنی، توکیو، لندن و ژاپن. روی این 4 تا بانک میچرخه
بعدش که حالا تایم‌هاش رو نمیخوام بگم چه تایمی شروع میشه، خب اینا اصلا یه ویدیو دیگه باید درست میکنین دیگه. فقط اینو میخوام بهتون بگم که توی حجم بازاری ترید بکنید که بین لندن و با نیویورک باشه. خب چون چرا میگم بین لندن و نیویورک؟ چون که بیشترین حجم بازار تو اون تایمه. خب من خودم مسلما موقعی ترید میزنم از ساعت 3 میام شروع میکنم به تحلیل کردن، بعد ساعت 4 و نیم 4 شد شروع میکنم به ترید باز کردن اگر موقعیتی باشه. اگر موقعیت نباشه که ترید نمیکنم فردا. خب میگه اصلا صبر کامل دارم، از لحاظ روانشناسی آمادم، موقعیت بود ترید میزنم، موقعیت نبود ترید نمیزنم، به همین سادگی. خب ساعت 4 و نیم میام ترید باز میکنم تا ساعت 6 7 پای چارت هستم، بعد میرم باشگاه، بعد دیگه میذارم. من چون سبکم سوینگ، قبلا دی ترید کار کردم، اسکالپ کار کردم، همه چی کار کردم، ولی خب به قول شهروز بهترین سبک از نظر من سوینگه که خیلی هم سودآور بوده و به سود مستمر راحت‌تر تونستیم برسیم تا نسبت به کارهای دیگه. سوال پرسیدی از من، الان نوبت سوال نهم، 2 تا سوال دیگه بیشتر نمونده و آخر سر می‌خوایم یه چیزی حرف دلی هم بزنیم. خب آخر سر یه حرف دلی شهروز می‌زنه، یه حرف دلی من می‌زنم که ویدیو رو تموم بکنیم. همینجوریش هم 35 دقیقه شد الان چک کردیم. خب به نظر خودت یک تریدر موفق چه ویژگی‌هایی داره؟ چجوری یک تریدر موفق میشه؟ اول از همه روانشناسیش به شدت قویه، مدیریت ریسک و سرمایه داره، به استراتژی خودش پایبنده و اینکه دیسیپلین داره تو همه اینا. آره الان همه اینا که دارم میگم خودش کلی شاخه اینا داره. ضرر میکنه روانش داغون نمیشه، ولی همین 3 تا نکته که گفتم، همین 3 تا دقیقاً هر باشه دقیقاً درسته. شما وقتی مدت 23 ماهتون قوی باشه، علاوه روانشناسی فکری آماده باشید و یه استراتژی خفن داشته باشید و پایبند به اون استراتژی باشید، و مثلا اینم بگم چهارمی هم ژورنال نویسی. آفرین، ژورنال نویسی خیلی که خودم هم توش خیلی ضعیفم. خب شهروز سوال بعدی بپرس. میریم سراغ سوال نهم. دوست داری با بیشترین برداشت سود چه کار کنی یا چی بخری؟ این نکته خیلی ما خوب شد که این سوالو پرسید. بچه‌ها ما اوایل که ترید می‌کردیم اصلا نمی‌دونستیم باید برداشت کنیم. میگفتیم که آره بذار سرمایه‌مون بره بالاتر، هر چقدر مقدار سرمایه بالاتر باشه بس سود بیشتری می‌کنیم. ولی این باعث شد که لحاظ ذهنی و همه چی یه مشکلاتی پیش بیاد واسه ما، حالا لحاظ مالی از همه لحاظ، که این برداشت نکردنه ما باعث شد که ما پول از دست بدیم. خب شما وقتی یه مقدار سود می‌کنید، مثلا میگم $100 رو کردین $200، همیشه این رو داشته باشید که حداقل $50 در بیارید. $100 زیاد، حالا تو $200 $50 در بیارید، منطقش $50. با این $50 برو اشغال کن. خب من و شهراز خیلی اهل اینجور چیزاییم. والا یک تایم خاصی داریم واسه اینکه علاوه روانی و همه چی خودمون رو بسازیم. مثلا بریم دریا، بریم ویلا بگیریم، یا مثلا بریم باغ شهروزشون و کلا یه موقعی تایمایی که بازار تعطیله بتونیم علاوه روانشناسی آماده کنیم خودمون واسه اینکه ترید انجام بدیم روزای دوشنبه که میخواد بازار باز بشه. حتما برداشت بکنید، چون وقتی خودتون میبینید که اون سود واریز شده توی حساب بانکیتون، یک حس خیلی خوبی بهت دست میده که آره من تونستم، من با این کارم دارم درآمد کسب میکنم دیگه، با پول خودم میرم میخرم دیگه، نگاه نمیکنم قیمت فلان چیز چیه، میدونم دیگه الان توی حساب من انقدر هست، با خیال راحت میرم اشغال میکنم. خب هدف اصلی درآمد دلار اینه که بتونی با پولی که داری در میاری بتونی حال بکنی. خب مهمترین چیز اینه، اول حال خودته. 24 من میشم پای ترید سودم برداشت کنم، خب افسرده میشم، افسردگی میگیرم دیگه، اصلا سر تریدم نمیرم، زده میشم از ترید. خب برو سوال بعدی بپرس. چای بخورم. چقدر حال میده چای، دهنمو خوش. خب سوال آخر، چرا میگن 95% تریدرها موفق نیستن در ترید کردن؟ خب اینم خیلی بحثش طولانیه. سر همین سوال آخر گذاشتم. سعی میکنم که یه خورده خلاصه واری‌تر بگم. نمی‌کنیم بچه‌ها شما اوایلش که تازه وارد ریل میشین یا پول واقعی میشین، اون لحظه که میخوای معامله باز بکنی تازه میفهمی که اون فشار روانی که روت میاد، تازه میفهمی که این چه بازاریه و شما هم تو اون لحظه درک درستی توی اون بازار نداری. و همینم هستش که خب زمانی 1 ماه 2 ماه 1 سال 2 سال شما ترید میکنی، خب ضرر میکنی دیگه، بیشتر چیزا معاملات ضرره و به خاطر همین موضوع هم خیلی اصلا ناامید میشن
و اینو هم بهتون بگم، من 98% این بازار مؤسسه بانک‌ها هستن و 2% داره رو تریدرها میچرخه. 2% من دارم، 2% این بازار من و شماییم. و اینکه شما وقتی ضرر میکنی خب ناامید میشی، ذهن درگیر میشه، شب خوابت نمیگیره. همه اینا رو باید بذاری کنار و چطور تقویتش کنی؟ با روانشناسی. شما با روانشناسی این موضوع رو تقویت بکنی و رو ذهن خود انقدر قوی بکنی. الان هم هادی گفت شما توی ترید یه آدم دیگه از شما میسازه، یه آدم دیگه میشی توی این بازار. و اینکه اون 95% کسایی که موفق نیستن همشون خب یا سوداشون رو برداشت نمی‌کنن، یا دغدغه ذهنی دارن، یا به استراتژی خودشون پایبند نیستن، ژورنال نویسی ندارن. اگه بخوام خیلی خلاصه بار بگم همینا میشه دیگه. یه چیزی هم اضافه بکنم به این چیز، دوست داشتم که این سوال منم یکم راجعش حرف بزنم. اونم اینه که وقتی میان میگن که 95% تریدرها موفق نیستن، یعنی این نیستش که از 10 میلیون نفر مثلا 9 میلیون و 500 نفر موفق نیستن، فقط اون 500 نفر موفقن. نه، منظورش میگه چیه؟ منظورش اینجاست که آقا توی این 95% 100% که کسانی که دارن ترید میکنن کسانی هستن که سود مستمر دارن، ولی یه روزی به خاطر یه اشتباهشون پولشون یا صفر میشه یا دیگه اون سود مستمر از بین میره. منظورشون برای این نیستش که آره 95% سود نمیکنن، 95% اصلا هیچ پولی از بازار ترید نگرفتن. نه، منظورشون اینه که این 95% سود مستمر طولانی ندارن. شاید از اون 95% یک حالا شخصی یا یک تریدری 5 سال سود مستمر داشته، ولی روی 6 سال به خاطر تغییرات حالا یه سری چیزا توی فارکس نتونه دیگه سود بکنه یا به اون سود مستمر از بین بره. منظورش اینه، من نمیخوام شما رو ناامید کنم بگم که شما بیا اون 5% شد. نه، شما کاملا میتونید توی 95% کلا سود ببرید، مشکلی هم پیش نمیاد. فقط منظورش این بود که سود مستمره از بین میره توی 95% 100% که تریدر هستن. خب سوال آخر روز، هدفت کلی نسبت به این بازار و درآمد دلاری چیه برای آینده؟ آره. آینده خودت نکنید یک هدف مهم که اصلا ما چرا اصلا یوتیوب زدیم، چرا داریم این راه پیش میبریم. خب هدف خیلی مهم من اول اینه که بتونم در کنار اینکه خودم دارم سود میبرم شما هم سود میکنید. اولیش اینه. دومیش اینه که بتونم یک تیم خیلی بزرگی تشکیل بدم، حالا هر چیزی بخواد باشه، یک تریدرهای حرفه‌ای دور خودم جمع بکنم که بتونیم با هم دیگه ترید انجام بدیم و بتونیم که با هم دیگه سبک‌های مختلفی کار بکنیم. یکی اون سبکو کار کنه، یکی این سبکو کار کنه. کلا در کلیت کار اینه که دوست دارم یک تیم خیلی خوبی تشکیل بشه راجع به ترید که همه بتونیم ترید بکنیم و به اون هدف برسیم. من در کنار ترید خیلی هدفهای دیگه دارم بدون پکیج فروشی. آفرین، بدون پکیج فروشی. من در کنار ترید خیلی هدفهای دیگه دارم که اصلا ربطی به ترید نداره و نمیخوام راجع بهش حرف بزنم، کلا یه ویدیوی دیگه است. خب من با درآمدم میام اون درآمدم رو روی بیزینس دیگه هم سرمایه‌گذاری میکنم. حالا هر بیزینسی میتونه باشه، خب که برمیگرده به همون شغل دومه که بتونم یه منبع درآمد دیگه هم داشته باشم. میدونم از ترید داریم منبع درآمد کافی داریم در میاریم، ولی از اون هم یه شغل دوم دیگه داشته باشی چه بهتر، منبع درآمد بیشتر میشه، کارهای دیگه میتونی بکنی. خب بعدش هم آخرین حرف منم اینه که درآمد دلاری بهترین درآمد فعلی تو این جامعه است و اینکه اگه میخوای شروع بکنی از همین الان شروع بکن. ما هم یه زمانی کلا ما آدمای خاکی بودیم و هستیم، کلا یه زمانی ما کلا یه آدم دیگه بودیم و این ترید باعث شد که به خیلی جاها برسیم و خیلی‌ها از ما دور بشن و واقعا خدا رو شکر میکنم که این اتفاق افتاد، چون اگه یه سریا حضور داشتن ما نمیتونستیم الان اینجا باشیم. به قول خودم استوپدار که حرف خیلی قشنگی میزد، میگفت که تو وقتی داری میری بالا، خب جایگاهت الان با رفیقت اینجا، تو داری میری بالا، اگه رفیقت خودش نکشون اینجا مجبوری باش قطع رابطه بکنی، مجبوری. خب خیلی از جوونا امروز رفیق بازی زیاد میکنن، حالا کارهای دیگه که مسئله برمیاد به روانشناسی که خودش یک ویدیو 1 ساعته است میخوام رو حرف بزنم. خب ولی در کل ذهنیتت نسبت به این چیزا بازتر کن، خودت آزاد بذار، با یک کاری وقتی یک هدفی جلوته اونو تا آخر ادامه بده. تو هم اگه راجع به این مسئله حرفی داری بزن که این سوال آخرم چیز کلی بگیم که تو ویدیو رو تموم کنیم. و اینکه منم اگه بخوام یه حرف دلی بزنم، نکن بچه‌ها هیچ وقت واسه پول در بردن عجله نکنید. همین که شما بخواید تو این سن کم من خودم از 15 سالگی شروع کردم کار کردن بورس ایرانو، 15 سالگی 20 سالگی، اگه زیر 25 سالی و داری کار میکنی تو این شرایط تخماتیکی ایران
واقعا خیلی جایگاه نسبت به بقیه بالاتره. اگه دراگ نمیزنی، اگه مشروب نمیخوری، همه اینا جایگاه خودتو، لول خودتو برای خودت خیلی میبره بالاتر. و اینکه اگه قید تفریحت داری میزنی، اگه ورزش میکنی، همه اینا هسته. و اینکه یه جمله هم من بگم، میگن اگه تا زمانی که بهت بر نخوره زندگیت بر نمیخوره. واقعا هم همینه. تا موقعی که یک اتفاقی واسه نیفته شما کار کردن رو شروع نمی‌کنی. و چقدر خوبه که آدم از سن کم بخواد کار کردن شروع کنه. حالا هر کاری، حالا من فقط درآمد دلاری رو نمیگم، فارکس رو نمیگم، هر کاری رو شروع بکنه. یه حرف آخر دیگه هم بزنم بچه‌ها، اگه تا آخر ویدیو نگاه کردید دم همتون گرم که تا الان با ما همراه بودید. حتما به پیج شهروز برید سر بزنید. چنل پی ای تریل رو PA Trade سابسکرایب کنید. حتما ساب کنید، ویدیوهاشو ببینید که واقعا یه سری ویدیوهاش خنده‌دار هم هست، هم از اون آموزشی هم هست. بعد یک مسئله دیگه، مسئله آخر رو من بهتون بگم که ویدیو رو همین طولانی شد و یه چیزی من بهتون بگم، اونم اینه که صفر بچسبید به اون کاری که میخواید شروع بکنید. تا یه چند موقع برید توی گوست مود، یعنی گوست مودتون رو فعال بکنید و با هیچ کی در ارتباط نباشید. چون تو وقتی به هدفت میرسی، تو پولدار میشی، به رفیقات که پول نمیرسه که، باید به خودت میرسه. فردا پس فردا تو رو توی جایگاهی ببینن، میگن او این همونی بود که فلان مثلا قبلا باهاش میشستیم، حالا هر کاری میکردیم. خب اول از همه شخصیت خودت رو عوض کن، شخصیت رو تغییر بده، برو باشگاه، بیرون رفتن تو کمتر کن، مسخره بازی، همه اینا توی ترید کردن کمک میکنه واقعا. حالا من نمیگم بیا ترید کن، برو یه کاری شروع بکن، هر چیزی باشه، ولی اون ادامه بده. خب دم همتون گرم که تا اینجای ویدیو همراه ما بودید. مرسی که هستید. بازم میگم چنل شهروز این پایین تک میکنم، برید سر بزنید. شهروز حرفی نداری؟ حرفی نمیمونه. و اینکه یاد باشه قراره بسازمت، قراره بسازیم. فعلا پس تا ویدیو بعدی، پادکست بعدی، اگه میخواید پارت 2 هم باشه تو کامنت ها بنویسید که ما خوشحال میشیم پارت 2 هم براتون درست بکنیم. پس تا ویدیو بعدی، فعلا خداحافظ.